السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خدمت برادران و خواهران ارجمند، درس بعدی خود را آغاز میکنیم. از همی درس 14 به طور کتاب. این تمرین را مکمل نشده حلی، این را حل میکنیم. انتم مدرسون، آیا شما استاد هستین؟ لا نحن اطباء، نه ما دکتر ها هستیم. انتم ابناء المدیر، آیا شما بچه های مدیر هستین؟ لا نحن حفظته، ما نواسه های مدیر هستیم. به این ترتیب شما ببینید تا که آسان شود. مدرستنا کبیرة و مدرستکم صغیره، مدرسه ما بزرگ است و مدرسه شما خرد است. لنا حدیقة جمیله فی تلک القریه، ما یک باغچه بسیار خوبصورت داریم در آن قریه. اخونا طالب فی کلیة الطب، برادر ما طالب العلم است در فاکولته طب، یعنی در کلیه دکتری. انتم اطباء، آیا شما دکترها هستین؟ بعضنا اطباء و بعضنا مهندسون، بعضی ما دکترها هستیم و بعضی ما انجینیر هستیم. الله ربنا و ربکم، الله رب العالمین رب ما هم و رب شما هم است. الله ربنا و ربکم. به صفحه بعدی انتقال میکنیم، میبینیم. این ذهبتم یا اخوان، کجا رفتین شما ای برادرها؟ ذهبنا الى السوق، ما رفته بودیم به طرفی بازار. تمرین سوم را از همی درس ببینید. اضیف الاسماء الآتیه، اضیف الاسماء الآتیه الى الضمائر كما هو موضح في المثال. اضافت کنین اسمایی که در اینجا میآید به طرف ضمایر، قسمی در مثال است. بیتون، بیتکم مثلا بیتون واحد است، ببینید در یه ضمیر وصل میکنیم، بیتکم، بیتنا، امون، امکم، امنا. به همین ترتیب. عمون، ببینید عمکم، عمنا. صدیق، صدیقکم، صدیقنا. به همین ترتیب. مدرستون، مدرسه. اختون، خواهر. لغتون، زبان. دینون، دین. ابون، پدر. اخون، برادر. به همین ترتیب میتونید که تمام اینا را حل کنید. چه قسم میبینید؟ مدرستکم، مدرستونا، مدرستونا. ببینید مدرستون، مدرستکم، مدرستونا. اختون، اختکم، اختنا. لغتون، لغتکم، لغتونا. به همین ترتیب. دینون، دینکم، دیننا. ابون، ابوکم، ابونا. اخون، اخوکم، اخونا یا اخونا. به همین ترتیب. این بسیار آسان است که پیش بروید باید و به همین ترتیب شما میتونید که این جمله ها را حل بکنید. تمرین سوم بود. باز تمرین چهارم را در درس بعدی انشاءالله میخوانیم. و بالله التوفیق. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته.